Elsewhere in Afghanistan, the central town of Bamyan has also been lost by the Taliban. Confirmation that the Taliban have gone has come from the BBC's World Affairs correspondent David Loyne, the first Western journalist to reach the town. The town the Taliban left behind has been completely destroyed. Not only have the Buddhas gone, blown up by the Taliban in an act of wanton desecration this year, but every building, shop and houses has been destroyed. We found the same story across the Hazara region, which suffered more at the hands of the Taliban than any other, because most people here are of Shia background. وای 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 این ظالم بخش اما یعنی بی صاحب این خانه اما تا شری چیز هم وایشی اینو من در ساقل 4 ساقل در جایی میده جایش این ساقل به سفر است این خوابانه میده در جای من اوم دختر این قصی یک ریزه تو داخل از این خانه پشت؟ داخل این خانه پشت یک کمی وقتا مریض دول بود و مایم بشه در گیزم زمان دیگه که کندی و شید وقتی که طالب داخل خانه ها شد زنها را از خانه بیرون میکرد مردا رو میگرفت و همون پیش روی آدمی زن و بچه ذبح میکرد حلال میکرد با کار یا با سرش با مرمی میزد و شکمش رو میدید اکثریت ما بالخصوص خود ما به تکلیف مرض روانی گرفتار شدم مرض حساب پیدا کردم اکثری وقت حرف که میزنم حسابم دیگه میشه حواسم فرد میشه و حسابهای ما اکثریت ما مثلا اینا اکثریت از اونا مرض عصبی پیدا کرده یک حرفی که یک نفر بزنه برش بد تاثیر میکنه ناراحت میشه همون ساعت میشه حتی طفلهای ما مرض عصبی پیدا کرده زنها و بچه های مردم را به کوههای بابا به کوههای سر به فلک کشیده یخ زدن طفلهای مردم که در کمرهای سنگ گذاشتن پیرزنها را یخ زدن پیرمردا را یخ زدن در این کوه همگی شاهد هستند که در همون کوه فعلا جسدهایشان در بخوای سنگ دفن شدگی هستند شاید مهمترین حادثه در تاریخ هزاره دوران امیر عبدالرحمن است. تعصب مذهبی شدیدی داشت. امیر عبدالرحمن از پادشاهان مقتدر و جابر و ستمگر افغانستان است. قلعه هایشان را آتش زدند. به قسمی که تنها در منطقه ارزگان 1300 قلعه تخریب شد. صدها هزار نفر به قتل رسیدند. خانه ها غارت شد. زنان و کودکان مردم را به اسارت گرفتند و به عنوان برده در معرض بیع و فروش نهادند. تاریخ دوران امیر عبدالرحمن شبیه است به دوران طالبان در این زمان. گپشان این بوده که تاجیک ها باید بروند به تاجیکستان
و ازبک ها بروند به ازبکستان و هزاره ها هم بروند به گورستان. La terre des Hazaras. Vaste plateau isolé au cœur de l'Afghanistan, refuge naturel d'une communauté de musulmans chiites dont les traits asiatiques évoquent des ancêtres venus de steppes lointaines. Assez pour attirer les préjugés de leurs voisins, tous de confession sunnite. À la fin du XIXe siècle, l'émir Abdurrahman de Kaboul entreprit la conquête de ces hautes terres dans la violence. Territoire rebelle à son autorité et convoité par les nomades pashtuns du sud. Pour les extrémistes religieux sunnites, il s'agissait aussi d'éradiquer les musulmans chiites, déclarés infidèles. Massacres, dévastations, esclavage, exil ont scellé le destin de plusieurs générations. À partir de 1998, les talibans voulurent imposer leur pouvoir sur les régions Hazaras. Afin de briser toute résistance, une politique de terreur et de violence systématique entraîna la misère et la fuite de milliers de familles. Parcours qui se répète, comme enraciné dans l'histoire. و از نظر سیاسی نیز در حد بسیار عقب مانده نگه داشته شده. زمانی که در ولایت ننگرهار دانشگاه ساخته میشد، در هزارجات حتی یک مدرسه مکتب ابتدایی هم وجود نداشت. اعداد یک رقمی چی است؟ صفر. خب کوچکترین اعداد من نمی‌فهمیدم. ما در مکتب شامل کرده بودم. من رفته بودم در مکتب. اونجا ما نمی‌فهمیدم هزاره کیست، پشتون کیست. من دیگه پورا هیچ نمی‌فهمیدم. زمانی که من در مکتب داخل شدم همه مرا با تعجب می‌دیدن. همه مرا نشان میدادند که هزاره است. در اونجا ما برای ما چوکی نبود و کسی چوکی را هم نمیداد که ما در اونجا بشینیم. ما در آخر صنف رفتم ششتم. یک زن بود، در زن تحصیل کرده و این برای از این بچه ها میگفت که هزاره هم از افغانستان هست، صدای مردم هست. Qu'est-ce qu'être Hazara? Qu'est-ce qu'être afghan? Où commence et où s'arrête la différence? Y a-t-il une fatalité à être victime à force de violences longtemps banalisées? Apprendre du passé? Apprendre pour l'avenir? Croire à sa chance parmi les autres Afghans? Ces questions n'épargnent pas l'enfance. از خانه بور میکرد که مقابل از ما جنگ میکنیم. بگناه مردم بگناه از دشتا میوردن مکشته که جنگ میکنیم. از خانه هایشی بور کده میوردن. خانمو روزه میکرد دیگه پشت پول میزد و در میداد. خانه ایدم چیزی که کارما دیگه خوبتر بود دور پشت پول روزه میکرد دور در میداد. خانمو که میمد از این سر که چه قصدر زندگی که خانمو کده مهاجر بود و اینم اینجا. که میمد دمیزه دیوالا که میمد در اونمو چیزی که کارامات بود خود قال کرد پیدا میکرد ورده پشت پول میزد بازو دیوالا رو در میداد. میره انتر میکنم که بچه چاد دستکاول مطب ببره. دستکاول جور کنه که مطب ببره. کتاب ده کتاب شنفت دارم. نالم تا دیدی نالم که نالم را بیابان که من صحرا بینالم آمی بیابان که من صحرا بینالم یا ما را که خود ما را گرد شاند کلگی ما را از ما پرسان کردم از 70 نفر که ما چه فرقه مردم هستید. ما گفتیم ما هزاره هستیم یا شهر.
بعد از ما را دستای ما را بسته کردن. این منطقه که شما ببینید فعلا اینجا و اینجا ما را آورده که آمد اینجا. اول یک نفر به نام عوض همینجا جایش هست که همینجا سرش فر کرده که ما اول از بین برده. بعد از ما اینجا دیگرای ما اینجا دستای ما را بسته کرده ما دونو قسمت بدیم. نفرها که سرش فر کرده یک نفر دیگه در پالی از ما بودی یک افتاد یک مرمی در طرف سر من اینجا ثابت کرد یکی در اینجا. ما خودم در زیر از این انداختم تا مالای 2 دفعه سر ما آمد تا مالا 1 بجه رو ماندم. بازه 1 بجه بود همی دستایم بسته کردگی طرفی در دکانی گریختم. ما از او جمله تنها جان به سلامت بدم که یک مرمی در طرف خورد یکی در پایم. مدت 1 هفته در اونجا قسمت مانده بود. اینمی 70 نفر هستم که اینمی بعد از 1 هفته مردا بسیار تحت حراس داشتم. از خوف و ترس طالبان پایین آمدن نمیتونستن. نمیره زنها آوردن اینجا قبر دستجر میکندن یعنی اینجا گرفتن دفن کردن. در سال 1377 که امی طالبان آمدن یک را به نام مولای اسلام از تاتار هستن اینجا والی مقرر شدن. والی که مقرر شدن بعد از او گفتن که برادر این هزاره ها چی است؟ بت پرست است. کشتن اینها جایز است که باید اینا اسلام نیست چرا که این بودا را پرستش میکنه. De toutes les victimes de ce fanatisme religieux, les plus connues restent les statues géantes des Bouddhas de Bamiyan, témoins de 16 siècles de l'histoire des hommes. این نقاشی بود که در سقف بودای 53 متری. به نظر ما نابودی این نقاشی ها از این فاجعهشون از انهدام خود مجسمه ها کمتر نیست. اینم یک نمونه دیگر از همون نقاشی ها. اینم در سقف بودای 53 متره و در طول تاریخ هر کس که آمده توانسته یک ضربه برای انهدام این نقاشی ها و انهدام مجسمه ها وارد کرده و طالبا آخرین گروهی بود که این اثر باستانی و تاریخی به این هنر بسیار عظیمی را که از اجداد مردم و سرزمین به یادگار مانده بود اینها را نابود کرده. La silhouette des Bouddhas contemple toujours le voyageur, lui rappelant cette folie meurtrière où le sang s'est mêlé à la pierre. Au sortir de l'hiver, la terre revit pour quelques mois. C'est elle qui impose son rythme aux priorités des hommes. Heureux ceux qui possèdent encore des animaux et des terres irriguées. Dans les vallées voisines, la guerre et la sécheresse ont décimé le bétail et appauvri la terre. Les récoltes ne suffiront pas à nourrir tous ceux qui s'apprêtent à rentrer. Le jour du retour, longtemps souhaité et en même temps redouté. À Bamiyan, il faut libérer les maisons de ceux qui vont bientôt rentrer de plus loin, de Kaboul, du Pakistan, d'Iran. On évoque aussi avec inquiétude le retour de ceux qui auraient accueilli les talibans et qui ont fui dans les vallées plus au nord. Vont-ils oser rentrer? Comment seront-ils accueillis?
Reprendre à nouveau la route, mais cette fois pour retrouver sa terre et ses proches. Un retour encouragé et assisté par les organisations internationales au nom de la paix et de la reconstruction. Mais comment les croire, elles qui ont été si longtemps impuissantes? Reprendre la route des hauts plateaux, lieu balayé par des années de combat, encore piégé de mines et d'engins de mort. Retrouver ces lieux imprégnés de souvenirs douloureux, lieux d'espoir, peut-être la fin de l'exil, lieux où la terre semble toucher le ciel, c'est là, à 3000 mètres d'altitude, que la vie doit reprendre racine. طالبات میزن مکته اینجا نبینیم شما کشتار ایلا که دیوالار دارد دیگه 25 خانه بودیم دیگه مانده هر ایران رفت در پیرداوس که رفتی و در پیرداوس ما رو گرفت داود در یک بردگاه ما رو 4 روز بندی کرد یه بور نمکد روی هفته و ما ندیدیم باز از اینجا ما رو اورد که گفته اینجا دادگاه از اینجا نان ما نمیداد ما رو اون از اینجا اورد سنگ سفید این اینجا بردگاه سنگ سفید ما 25 روز ماند باز از اینجا مورد رد مرز کردی نیست اینالی نیست ما اینجا مانده نیست ما اینجا پریشان S'exiler, que ce soit pour échapper à la violence ou pour nourrir les siens, ici c'est d'abord une question de survie. Par-delà les frontières, ils sont encore nombreux à tenter de fuir l'incertitude. Auront-ils le choix? Et ceux qui rentrent, que leur reste-t-il pour tout recommencer? فعلا دیگه زمین کشت میکنیم دراو میکنیم اون خرمو میکنیم دیگه دمو اصلا دیگه که ما کسب نداریم دیگه این کسب زمینداری هستیم دیگه دمو کدام کسب نیست که مثل کدام قالین بافی کنیم دیگه سنگریشی کنیم یک دیگه کنیم دیگه کاری نیست نه کدام ما که هست که این هم میگی در یک لاین دیوال آباتی میندازم و که وشی مخوره که نمیخورم قرار دیگه شیشته مردای میگه دسترک میگه دیگه سیاست رو دیگه کسب نیست کسب از دست رفت دیگه آیی که شما اطلاقی سازد آزمی آیا که آیی که شما صحرا بسازد آزمی نو آسمان یک جا بسازد همه را از دلی بیچاره میگم مبادا مجنون و لیلا بسازد این منطقه که هست بسیار برفگیر و کم سوخت است دیگه اینجا اگر سرپناه جور نشود دیگه بسیار مشکلات مردم در خطر میفته دیگه حالی اگر مؤسسه باید به این مردم رسیدگی بتونه تقاضا امروزی مردم است اگر نرسه ممکنه که مهاجرت کنه پس همون مهاجری که طالبا کرده دیگه پس مردم از دست به سرپناهی مهاجر میشه
L'aide que tous attendent arrive enfin, trop lente, insuffisante. De la nourriture, des couvertures, du bois, juste assez pour reconstruire le toit d'une pièce. Mais il n'y en aura pas pour toutes les familles. Le temps presse, dans quelques mois il fera trop froid pour dormir à ciel ouvert ou même pour bâtir. Il y a tout à faire et il faut compter sur les forces de chacun. La guerre a laissé beaucoup de foyers sans hommes. Depuis peu, les vaccinateurs montent à nouveau jusqu'au village. Enfin, prendre le temps de s'occuper des corps, si longtemps malmenés, se faire soigner, parler, être écouté. On entend dire que dans la vallée, la clinique et l'hôpital fonctionnent à nouveau. Pour beaucoup, cela reste trop loin, à de longues heures de marche. و این نمیتونستن که در کلینیک یا شفاخانه بیان مرض خود تداوی کنند. دیگه بنان مردم مرگ قبول میکردن که در خانه خود دی میدن، ولی از ترس بیم و هراس طالبان به شفاخانه مراجعه کردن نمیتونستن و این مردم در شفاخانه تداوی هم نمیشدن. حالا فعلا الحمدلله مردم با اطمینان خاطر از هر گوشه ولایت بامیان به شفاخانه مراجعه میکنن. بخوری قرطی من ادامه نه امید ما از دولت آینده اینمی است که یک امنیت عام و تام در سرتاسر افغانستان خصوصا در ولایت بامیان حاکم شود. دیگه حق و حقوق تمام ملت ها به طور مساوی داده شود. On entend dire qu'à Kaboul, l'avenir de l'Afghanistan est en discussion. On y parle d'aide et de reconstruction promises par les étrangers, de paix et de réconciliation, d'un nouveau gouvernement dont les Hazaras font partie. Mais Kaboul est loin, et ici l'avenir se construit au jour le jour. La menace des hommes s'est éloignée, mais celle de la nature reste présente. Face à la sécheresse, il faut se mobiliser pour retenir l'eau. Construire et croire au lendemain, en attendant un pays où tout le monde se sentirait afghan à l'égal des autres, chacun a appris à compter d'abord sur sa propre communauté pour survivre. نگهدارها هم مثل سایر اقلیت هایی که در افغانستان زندگی میکنه یک قوم است، همانند از اونها در تشکیل دولت آینده که دولتی باشه که در اون تعویض نباشه، دولتی باشه که در اونجا حق کشی نباشه، میتونه سهم بگیره، همانند سایر افغان، مثل پشتون، مثل ازبک، مثل تاجیک. دنیای افغانستان دیگه دنیای برادری است، دنیای صلح دوستی است. ما اینطور فکر میکنم. میگه دو شرایط ما میتونیم که تحصیل کنیم، دو شرایط ما میتونیم کار کنیم، دو شرایط ما میتونیم بخریم.